jongen, goedemorgen. I love you met kinderen en familie. داریم میریم جزیره جیمز باند. یه 3 ساعت تقریبا 4 ساعت بعد برمیگردیم. به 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 ابر قشنگ به به. چقدر جزیره زیباست، نگاه کن خدایا. چند آینه اینا هم الان آماده شدن دارن تا همون راهی که ما رفتیم. این بچه ها کویتی بودن، 3 تا جوون. واقعا عالی، خیلی واقعا زیباست، واقعا زیباست. به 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 قدرت خدا رو. Very very nice. To work together, okay? So anyway, because this is the last, if we come back, I hope joy that make you happy. Some people you wanna treat them, right? That's it from your mind, because you just wanna last for a few kiddings, okay? Everybody, thank you. بابا چی آدم چی کنم.
اینا مسافرهای ما، قایقای زرد مسافرهای ما. Merci. Good. Thank you. It's good. Okay. Good picture. Okay, now. ای خدا شکر. ما اول همه باز اومدیم، آخر همه رفتیم اول اومدیم.